Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 3 IPv4. در این چپتر ما میخوایم موضوعات را راجع به IPv4 خودش چی است، خود IP چی است، IPv4 چگونه نوشته میشه، classes, APIPA, loopback IP addresses, private IP addresses, public IP addresses و IP address configuration. اینی موضوعات را در بر داره که با بسیار جزئیات و دقت میخوایم. Number 1. What is an IP address? IP is the internet protocol. It's used to identify a device on a network or internet. مثل که در یک کلاس یا در یک یونیورسیتی student یک ID می داشته باشه تا student توسط ID identify شود، شناسایی شود. و همه قسم در یک نتورک هم باید کامپیوترها، راوترها، پرینترها، موبایلز، سرورز اینا باید یک IP address داشته باشه تا شناسایی شود. پس IP address به خاطر چی استفاده میشه؟ To identify a device که یک دیوایس توسط از شناسایی شود. و فول نمیزی اینترنت پروتکل است. ما دو ورژن از IP داریم، یکی IPv4 است که 32 بیت است و یکی هم IP ورژن 6 است، IP اینترنت پروتکل ورژن 6 که 128 بیت است. اینجا هدف از بیت چی است؟ شاید خودم میخوایم براتون اکسپلین کنم این قسمت. شما حتما با عدد باینری بلد هستین. اگر ما مثلا میگیم IPv4 یک ادرس 32 بیتس است، باز میگیم IPv6 یک IP ادرس we can say 128 بیتس است و MAC ادرس یک ادرس 48 بیتس است. این معنی همیشه ما میگیم. مثلا دیگه پورت نمبرز داریم، شاید شما در که بعدا میخوانیم در ترانسپورت لیر. پورت نمبرز یک ادرس 16 بیت است. این معنی هدف از بیتس چی میباشه؟ وقتی ما میگیم IPv4 32 بیت است، اگر ما شما اینجا فرض کنیم که IP ادرس 192.168.10.1 این یک IP ادرس است. اگر ما خواسته باشیم این توسط عدد باینری نوشته کنیم، ما شما باید 32 عدد 0 و 1 را نوشته کنیم تا یک IP ادرس ورژن 4 یا ورژن 4 را نمایش بدیم. ما شما باید 32 عدد 0 و 1 را نوشته کنیم تا یک IP ادرس ورژن 4 را نمایش بدیم. درست است؟ از اون خاطر میگه IPv4 32 بیت است. با همون ترتیب اگر خواسته باشیم یک IP ادرس ورژن 6 را به عدد باینری نوشته کنیم، ما باید 128 عدد 0 و 1 نوشته کنیم تا یک IP ادرس ورژن 6 را نمایش بدیم. و اگر خواسته باشیم یک IPv4 MAC ادرس را نمایش بدیم 48 بیت. پورت نمبر 16 بیت. پس این هدف از بیت است. وقتی ما میگیم 32 بیتس این هدفش است. Okay, we'll go back to the slide. خب موضوعات دیگهش که اینجا هستم. IP ادرس ورژن 4 که است 32 بیت است و توسط عدد دسیمال نوشته میشه. دسیمال خب ما میخوایم درباره نمبر سیستم هم براتون بگم. و در IPv4 تقریبا 4.3 بیلیون IP ادرس وجود داره. IP ادرس ورژن 6 که است توسط عدد هگزادسیمال نوشته میشه و اینجا 3.4 ضرب اضافه 38 یا هم 2 به توان 128 IP ادرس وجود داره. اوکی. اینا باز میخوایم روی وایت بورد براتون بگم. نمبر 1 IPv4 داریم ما شما که IPv4 فقط 32 بیتس می باشن و ای IPv4 توسط عدد دسیمال نوشته میشه. اینا میخوایم درباره نمبر سیستم هم براتون اینجا بگم. نمبر سیستم یک چیزی است که شما شاید در سمستر قبلی خوانده باشین. مثلا ما نمبر 1 دسیمال سیستم داریم. در دسیمال سیستم ما شما عدد که شامل است که از 0 الا 9 اینی سمبول ها شامل است، بس شمول 0 و 9. دومین سیستم که است ما شما باینری نمبر سیستم داریم. باز در باینری نمبر سیستم فقط 0 و 1 شامل است، 2 عدد. و سیومین نمبر سیستم که است رو به نام آکتل نمبر سیستم گفته میشود که اینجا عدد از 0 الا 7 شامل است، 8 و 9 شامل نیست. و آخرین نوع نمبر خود دیگه هم هست، اما 4 این مین نمبر سیستم است. ایرا به نام هگزا دسیمال یاد میکنن.
هگزادسیمال. اینجا اعداد که از 0 الی 9 شامل است کامه و حروف انگلیسی از A الی F شامل است. یعنی در قسمت اعداد هگزادسیمال ما شما میتونیم اینجا یک عدد را به این قسم نمایش بدیم. عدد را، یک مقدار را ما میتونیم نمایش بدیم که A مثلا 2 3 F، اینی که یک مقدار را نمایش میده. پس این عدد است، یک نمبر سیستم است. اینجا حروف از A الی F را به خاطر نمایش دادن یک مقدار استفاده میکنند. پس نزدیک چی نتیجه میگیریم که گفتیم IPv4 توسط اینی اعداد دسیمال نوشته میشه. یعنی اون نمبرهایی که ما شما در دی تو دی استفاده میکنیم توسط از نوشته میشه. دیگه موضوعی که اینجا وجود داره number of addresses. IPv4 چون 32 بیت است ما میتونیم نوشته کنیم که 2 به توان 32 IP addresses اونجا وجود داره. توتال از را باز اگر ضرب کنیم تقریبا 4.3 بیلیون است. 4.3 بیلیون را ما شما بعضی اوقات میلیارد میخوانیم. 4.3 میلیارد IP addresses وجود داره. درست است؟ Now در IPv6 که است برای از اون میخوایم جزئیات رو نوشته کنیم. IP ورژن 6 ای توسط اولش نمبر 1 128 بیتس است. نمبر 2 ای توسط اعداد هگزادسیمال نوشته میشه. یعنی هم حروف از A الی F شامل است و هم اعداد از 0 الی 9 شامل است. و اینجا هم 2 به توان 100 خود توان را بعضی اوقات توسط این سمبول هم نمایش میدیم. 2 به توان 132 عدد وجود داره که می شود تقریبا 3.4 ضرب 10 به توان 38. خب هدفی که این نمبر آف IPs را آوردیم هدفی است که ما میخوایم IPv4 را، تعداد IP ادرس IPv4 را با تعداد IP ادرس IPv6 یک مقایسه بکنیم. در IPv4 2 به توان 32 IP ادرس وجود داره. IPv6 2 به توان 128 ساری این 128 است. این اگر وجود نداشته باشه این اینجا 8 2 به توان 128 IP ادرس چرا که 128 بیت است. خب این هم بر ما قدر کلیر ایجا نمیتونه. مثلا ما میگیم در IPv4 4.3 بیلیون IP ادرس وجود داره و در IPv6 3.4 ضرب 10 به توان 38 قدر کلیر نیست. اگر ما شما بیم اینجا همین 2 به توان 128 را که IP ادرس IPv6 است را تقسیم بکنیم، این تقسیم شود بر 2 به توان 32. این قسم تقسیم شد. یا اگر این ما شما ساده تر برتم تو قلمی نوشته کنم، اینجا نوشته میکنیم که 2 به توان 128 ای پی ادرس IPv4 است. اینا تقسیم شد بر 2 به توان 32. پس چی حاصل میشه؟ پایده یکی گرفته میشد از 128 منفی 32 چند میمانه؟ 96. یعنی هیچ معنا میدم. در IP ورژن 6 2 به توان 96 برابر IP ادرس های IPv4 وجود داره. باز میگم در IPv6 2 به توان 96 برابر IP ادرس های IPv4 وجود داره. یا اگر این ما شما ساده تر کنیم شاید ما اقسام یک عدد به دست بیاریم که اگر ساده شد 2 به توان 96 ما گفته میتونیم که در IPv6 7.9 ضرب 10 به توان 27 برابر IP ادرس IPv4 وجود داره. یا اگر بیخی کلیرلی براتون بگیم در IPv6 آنقدر IP ادرس وجود داره که اگر به هر فرد روی زمین به میلیاردها IP ادرس میرسه. ولی در IPv4 فقط 4.3 بیلیون IP ادرس وجود داره. بازی را اگر مقایسه کنیم با نفوس فعلی جهان که تقریبا 7.5 اگر او را فرض کنیم 7.5 بیلیون، یعنی IPv4 از نفوس فعلی جهان هم که کمتر است. ولی IPv6 با این قدر مردم، تمام مردم روی زمین به هر یکیش به هزارها بیلیون IP ادرس میرسن قدر زیاد است. این فقط همین نمبرش خواست مقایسه کنیم. سوال داشته باشین میتونین پست کنین. خب اینی تمام موضوعات رو اینجا گفته 3.4 ضرب 10 به توان 4. اوکی اینجا هم گفته که 7.9 ضرب 10 به توان 27 برابر IP ادرس IPv4 وجود داره در IPv6. پیش میریم. IPv4 باز هم گفتیم یک 32 بیت ادرس است و گفتیم چی مانه. خب این اینجا اوکی
اینی رو میخوام پس برم طرف وایت بورد و ایره باز برتن اینجا بگم. خب ایره کلیر. خب برمیگردیم. IPv4 رو گفتیم، باز نوشته میکنیم IPv4 گفتیم 32 بیت ادرس است. حالا چی کرده؟ این 32 بیت را تقسیم بر 4 شده، یعنی وقتی ما این نوشته میکنیم این 32 بیت به 4 بخش تقسیم شده که به هر بخش چند بیت میرسه؟ 8 بیت میرسه. پس ما به قسمت دیگه گفتم میتونیم به طریقه دیگه که وقتی IPv4 نوشته میکنیم ما رو طوری نوشته میکنیم که n.n.n.n یک فرمت است، فقط یک فرمت ساده است برای نوشتن IPv4. یعنی وقتی ما شما IPv4 رو نوشته میکنیم ما شما وقتی ما شما IPv4 رو میخوایم نوشته کنیم ما 32 بیت را که IPv4 32 بیت است این تقسیم میکنیم به 4 بخش. بخش اول، بخش دو، بخش سه، بخش 4. به 4 بخش تقسیم کردیم و در هر بخش چند بیت میرسه؟ 8 بیت میرسه و هر بخش را به نام آکتت یاد میکنه. اینجا میخوایم نامش نوشته کنیم. هر بخش را به نام آکتت یاد میکنه. آکتت را به خاطر میگه که اونجا 8 بیت است، از اکتا. آکتت 8 اکتا. پس ما میخوایم ایره باز قسم بگیم که اگر ما شما مثلا 32 بیت آی پی ادرس داشته باشیم 1 2 3 4 5 6 فرض کنین ما مثلا یک آی پی ادرس داریم. این یک آی پی ادرس است پیش ما شما. اوکی فرض کنیم چند زیرو شامل است. این یک آی پی ادرس آی پی وی 4 است پیش ما شما. ایره میگه ما بعد 4 بخش تقسیم میکنیم طوری که به هر بخش 8 بیت برسه و اینا توسط دات یا توسط نقطه جدا میشه. این طریقه نوشتن IPv4 است. اما بعدا ما این را باید به شکل دسیمال نوشته کنیم. اوکی ساده IPv4 32 بیت است. این به 4 بخش تقسیم شده که به هر بخش 8 بیت میرسه و به نام یک آکتت یاد میشه. بعضی دوستایتان میگه جوین شدن نمیتونیم. به هیچ ما مشکلی رو نمیبینم، فکر نکنم کدام مشکل باشه. پسورد و همه چیز با شما شیر شده. I don't think so که کدام پرابلمی وجود داشته باشه. اوکی چرا در واتساپ گروپ مسیج نمیکنن؟ خب فعلا این قسمت رو میخوایم براتون تشریح کنیم. IPv4 32 بیت بود. این تقسیم شد به 4 بخش. هر بخش را یک آکتت میگه و در هر بخش 8 بیت میباشه. فعلا این را ما توسط باینری نوشته کردیم. ولی ما چی گفتیم IPv4 همیشه توسط دسیمال نمبرز نوشته میشه. پس در یک نمبر سیستمی که اونجا باینری است که فقط 0 و 1 وجود داره و ما شما 8 بیت عدد داشته باشیم، مثلا این رسم نوشته کنیم 1 2 3 4 5 6 7 8 یک 8 بیت عدد اگر داشته باشیم یا این میشه x نوشته کنیم. خب این هم 8 بیت عدد. پس ماکسیمم بزرگترین عدد چند میشه و مینیمم و پایین ترین عدد چند میشه، کوچکترین عدد چند میشه. سعی کنین هدف ما از این گپ چی هستن. میگیم ما گفتیم هر بخش 8 بیت است. پس اینجا ما چی میخوایم بگیم براتون که توسط 8 بیت باینری بزرگترین عدد و کوچکترین عدد ما چی است. مثل که ما براتون بگیم که در حساب، اما حساب صنف 1 و 2 بزرگترین عدد دو رقمی چند است؟ ما میگیم 99. کوچکترین عدد دو رقمی چند است؟ ما میگیم 10. درست است؟ بزرگترین 99، کوچکترین 10. اینجا هم همونطور. من سوال میکنم که بزرگترین عدد باینری 8 رقمی چند است و کوچکترین عدد 8 رقمی باینری چند است؟ خود در باینری اختلاف 0 و 1 وجود داره، مثل عدد ما نیست که 0 وجود داره. ماکسیمم به این معناست که هر 8 عدد 1 باشه، تمامش 1 باشه، بزرگترین عدد است. و کوچکترین چی است که هر تمامشان 0 باشه، این کوچکترین عدد است. یعنی اگر شما 8 عدد 1 را به دسیمال تبدیل کنین قیمت از این میشه 255 و اگر شما 8 عدد 0 را به دسیمال تبدیل کنین قیمت از این میشه 0. پس هدف ما چی است؟
هدف ما اینجا ای است وقتی ما شما IPv4 رو نوشته میکنیم فرمت است n.n.n. اینی فرمت نوشته میکنیم. مثلا اگزامپل 192.168.200 این IP ادرس است. فعلا چیزی که من این قسمت نوشته کردم هدفی بوده که این اکتیت اول، اکتیت دوم، اکتیت سوم و چهارم یعنی 4 بخش است. هر بخش فقط و فقط میتونه بین 0 و 255 عدد بگیره. نمیتونه از 0 کوچکتر و نمیتونه از 255 عدد بزرگتر بگیره. چرا؟ چرا که هر بخش 8 رقم است. ما اینجا گفتیم که بزرگترین عدد 8 رقمی باینری چند است؟ 255 و کوچکترین چند است؟ 0. پس اگر کسی برای ما اینجا به IP نوشته میکنه میگه 192.168 مثلا میگه 312 میگه کدام IP ادرس است؟ اولین کاری که خودت میکنی اینجا رو میبینی 300 هم IP ادرس بوده میتونه فقط بین 0 و 255 بزرگتر بوده نمیتونه. یا اگر نوشته کنه که 260 12 این نمبر IP بوده نمیتونه 260 IP ادرس بوده نمیتونه. هر یکی از این 4 بخش فقط و فقط بین 0 و 255 IP میگیره. اگر فهمیده باشید در قسمت رو در چت سکشن یک یس نوشته کنین و اگر سوال داشته باشین سوالتون رو پرسین. همین موضوعات رو اینجا گفته که ما IPv4 رو به این فرمت نوشته میکنیم با 4 بخش تقسیم شده n.n.n.n و هر بخش فقط میتونه بین 0 و 255 والیو بگیره به خاطر که کوچکترین والیو 0 است، بزرگترین والیو هم 255 است. ما اوکی تانک یو. فقط محبوبه میگه فهمیدم، این دیگه را شاید نفهمیدم. به هر صورت خب پیش میریم. Now network part in host part. Thank you. میرم پس طرف وایت بورد. هر IP ادرسی را که ما شما نوشته میکنیم یک IP ادرس یک بخش نتورک داره و یک بخش هاست داره. Thank you. پس من میتونم نوشته کنم که IPv4 has two portions we can say. Yeah, portions, yes. یکیش که است network portion است، network portion و یا پارت هم گفته میتونید دیگهش که است هاست پارت است یا هاست پورشن است. پورشن یا پارت گفته میتونید. network پارت و هاست پارت. فعلا هدف از اینا چی است؟ هدف از network پارت چی است و هدف از هاست پارت چی است؟ ما میخوایم اول یک اگزامپل براتون بگم بدون از ما آی پی و اینا outside موبایل نمبر. مثلا ما چی نوشته میکنیم وقتی نمبرهای کمپانی اتصالات باشه، نمبر با چی آغاز میشه؟ 078. هر نمبر از کمپانی اتصالات، هر نمبر باید اولش 078 باشه. بعد از اون ما میگیم که چی است؟ اتصالات کمپانی است. و اگر 079 بود باز ما میگیم که کمپانی روشن است. و اگر 070 بود باز ما میگیم که AWCC است. و اگر مثلا خود دیگه شد میفهمید 04 بود یا 48 بود باز چی میگیم؟ سلام کمپانی. ما میخوایم اینجا برتانی رو بگیم که این قسمت 3 عدد اول که در تمام سیم کارت ها ثابت است این میشه این مثل نتورک پارت است در آی پی ادرس، مثل نتورک پارت است و این مطابقی از اون. مثلا اگر اینجا این نمبر ما فول نوشته کنم 078 فرض کنین 23 اوکی این نمبر است فرض کنین. خب این حالا اگر ما میرم میخوایم براتون بگم اینی 078 که در تمام سیم کارت های ثابت است این ما میشه بگیم مثل نتورک پارت در آی پی ادرس است. و یک سکشن دیگه کی است مطابقی او باز برای دو سیم کارت یکسان بوده نمیتونه. یعنی 078 خب بیاز یکسان است در تمامش. هیچ دو سیم کارت نیست که هر دویش 22 33 44 0 باشه و از سیم شبکه باشه. پس این قسمت مثل هاست پارت است در IPv4.
پس ما میخوایم اینجا طوری براتون بگیم که خب میریم یک آی پی ادرس اگزمپل هم قسمت نوشته میگن. شما فرض کنین یک آی پی ادرس 192.168 فرض کنین ده یک. این یک آی پی ادرس است. فعلا در این آی پی ادرس این سه قسمت که هست مربوط نتورک است. از کجا فهمیدم؟ شما هم در آخری لکچر میفهمید. خب اینی که از بخش نتورک است. و چی مانه؟ در یک نتورک، در همین نتورک هر کامپیوتر که آی پی ادرس میگیره این قسمت برای تمام کامپیوترها ثابت است، برای تمام کامپیوترها یکسان است. مثل که این قسمت سیم کارت نمبر برای تمام سیم کارت ها یکسان بوده. اینجا 192.168 ای بر تمام کامپیوترها، راوتر و سرور و بر تمامشان یکسان است. و می هم آخرین قسمت که یک است، ای باز بخش هاست گفته میشه. ای باز هیچ دو کامپیوتر نمیتونه که مثلا آی پی ادرس از باشه 192.168.1. خب 192.168.10 این خود ثابت است چون بخش نتورک است. گفتیم یک برای کامپیوتر یک شد، برای کامپیوتر دیگه باید دو شوه، او یک بوده نمیتونه. برای کامپیوتر دیگه باید سه شوه، برای کامپیوتر دیگه باید 4 شوه، 5 6 الی تو پیش میره دیگه. انشالله که فهمیده باشه. من میرم اینا براتون دیفاین هم میکنم از طریق اوکی. اینجا گفتیم نتورک پارت است، پس میشه درباره نتورک پارت نوشته کنم. اوکی تانک یو. خب نتورک پارت است. اول نتورک پارت به این معنی است که is the same for all computers. Okay, not computers, device نوشته میکنیم devices in a network. نتورک پارت در یک نتورک برای تمام دیوایس ها یکسان می باشه، یعنی تغییر نمیخوره. اگر مثلا دنیا یونیورسیتی یک نتورک داشته باشه، برای تمام کامپیوترهای دنیا یونیورسیتی این نتورک پارت یکسان می باشه. مثلا چیزی که در واقع فعلا استفاده میکنه دنیا یونیورسیتی و چی است؟ چیزی که فعلا دنیا یونیورسیتی استفاده میکنه 172.16.16 اینی را استفاده میکنه. 1 2 3 اون تو دیگه پیش میره. اینی را فعلا استفاده میکنم. تمام کامپیوترهای دنیا یونیورسیتی اولش 172 دومش 16 سومش هم 16 است. اینی یکسان است بر تمامش. باز این قسمت دیگه تغییر میکنه. یک کامپیوتر است یک، دیگه کامپیوتر است دو، دیگه از 66، دیگه از 50. اینی دیگه فرق میکنه. این قسمت آخر که است این فرق میکنه بر تمام کامپیوترها. این هاست پارت است. پس میرم اینجا میخوام نوشته کنم. خب is the same for our devices in a network. صحیح شد؟ و پوینت دیگه چی است؟ shows a network. یک نتورک رو نمایش میده. به چی معنی؟ مثلا اگر یک رفیق شما IT افیسر باشه، در یک جای کار میکنه، خودت از اون میتونی سوال کنی که شما در نتورکتان یا در اون کمپانی که کار میکنی، دفتری که کار میکنی، کدام نتورک آی پی استفاده میکنی؟ و میشه ساده برات بگه 172.16.16.0. یعنی اینی یک بخش نتورک است، یک نتورک را نمایش میده که میگه ما از اینی نتورک آی استفاده میکنیم. اوکی یک موضوع دیگه میریم طرف بخش هاست. یک رفیقم مسیج کرده بود که برای ما جالب است چرا این روز جاین نمیشه. خب بخش هاست که است is unique for all devices in a network. بخش هاست باز برخلاف از است. این باز یکسان بودن نمیتونه. این بخش هاست است یکسان بودن نمیتونه. برای دو کامپیوتر بخش هاست یکسان بودن نمیتونه. و یک کامپیوتر اگر یک باشه دیگه باید دو باشه، دیگه باید سه باشه، دیگه باید 4 باشه. او یکسان بودن نمیتونه برخلاف نتورک پارت. و این چی میکنه؟ shows a device. فقط یک دیوایس رو نمایش میده. مثلا این قسمت فعلا اگر فعلا بهم این قسمت این نتورک آیدی ماست که ما از کدام نتورک استفاده میکنیم 172.16.16. این نتورک را نمایش میده. مکمل نتورک ما 100 کامپیوتر باشه، 1000 کامپیوتر باشه. ولی این قسمتی که بخش هاست از آخر و یک دیوایس را نشان میده. فقط یک دیوایس بس. یا اگر در دنیای یونیورسیتی
یک استودنت آیدی طوری باشه. فرض کنین آیدی شما اگر باشه که DUA باز 13 فرض کنین بچ نمبر باز باشه 001. پس برای تمام محصلین DUA-13 این ثابت است، ولی این متغیر است. میشه با یک محصل یک باشه، دیگهش 50 باشه، بعد دیگهش 100 شه، بعد دیگهش 150 شه. پس این هاست پورت شد و دیگه کس نتورک پورت شد. خب اگر سوال داشته باشین پست کنین. این سشن تکمیل میشه، ویدیو رو استاپ میکنیم و میتینگ رو از تکمیل میشه. شما همین لحظه دوباره میتینگ رو آغاز میکنیم و در واتساپ گروپ هم براتون تایمش میگذارم که مسئولین رفقای دیگه تانم جوین شد و حداقل ما بفهمیم که چرا جوین شدن نمیتونن. Thank you.